بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه رمضان در کشورها از شبکه شارجه در خدمت شما هستیم. قبلا در رابطه با اهمیت روزه خدمت شما بیاناتی عرض شد که این ماه ویژگی هایی دارد، مانند ماه‌های قبل و بعد از آن نیست. هر روزه به این عظمت، به این بزرگی، به این اجر، به این ثواب که در حدیثی رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید کل عمل ابن آدم له الا الصوم، تمام اعمال بنی آدم برای خودش هست مگر روزه، فانه لی و انا اجزی به. الله می‌فرماید این روزه مال منه و من پاداش میدم. غذا و آب و تمام خوراکی ها و تمام اون آشامیدنی ها را کنار گذاشته من اجلی، به خاطر من. لذا در حدیث دیگر آمده است که روزه‌داران از باب ریان صدا زده می شوند. یک بابی است، یک دروازه است، یک منفذی است و مدخلی است که مخصوص روزه‌داران هست، مخصوص صائمین هست. حال این روزه را اگر در چهارچوب مراد خدا و رسول خدا انجام بگیرد، نه این که روزه بر مراد و بر هوا و هوس خود بنده نوعی که آقا ما نمیخوریم نمیآشامیم دیگه، کارهای دیگه اشکالی ندارد. یعنی مجالس پر از غیبت، معصیت، گناه و اون چیزی که خدا را خوش نمی آید، در حالی که روزه تنها نخوردن و آشامیدن نیست. نخوردن و نیاشامیدن کافی نیست، باید که درباره این تمام اعضا روزه باشد. معصیت و گناه اون ارزش روزه را از بین میبرد. معصیت و گناه روزه را بی بهره میسازد. صاحب روزه را بی هدف قرار میدهد. میفرماید من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه ان یدع طعامه و شرابه. کسی که گواهی زور، کسی که معصیت، کسی که غیبت، کسی که تهمت، کسی که معصیت و کل گناهان را نمیخواد رها کنه، ولی میخواد روزه هم باشه. این آقا روزه است، نمیخورد، نمی آشامد، ولی دیگر تمام اعضای بدنش در حال معصیت و گناه است. این ارزش روزه را از دست داده است. همچون شخصی ارزش روزه را نمیداند. بنابراین اون چیزی که بر ما لازم هست نگهداری و خودداری و کنترل تمام اعضای بدن از ارتکاب هوا و هوس شهوانی، شهوت بطن، شهوت فرج، شهوت کلام، شهوت سمع، شهوت بصر. تمام اینها یک چیزی است که ما در رمضان آن را کاملا میبندیمش. مثل یک کتابی که ما این را میبندیم، اینها را هم میبندیم. دیگه تمام شد. این یک ماه کل بدن روزه هست. زبان روزه هست، چشم روزه هست، گوش روزه. از چی؟ زبان از غیبت کردن روزه هست، از تهمت و بدگویی و دشنام دادن روزه هست. لذا در حدیث آمده که اگر کسی به شما دشنام داد و بد گفت، مبادا دشنامش دهید و مبادا جوابش دهید و فقط کافیه که شما بگید که اینی صائم، من روزم. آقا من روزم، تمام شد. یعنی این که ما در مقابل بدگویی دیگران بد نمیگوییم. فان صابه احد او شاتمه فلیقل انی صائم، من روزه هستم. چرا؟ برای اینکه من نمیتونم اون چیزی که شما به من گفته اید به شما برگردانم. زبان من به من اجازه نمیدهد، روزه من به من اجازه نمیدهد، تقوای من به من اجازه نمیدهد. اینجا خیلی مهمه که یک فرد بداند که تمام بدنش باید روزه باشد. همچنین چشم انسان،
چشم انسان به نامحرم نمیخورد، با شهوت به جنس مخالف نمی نگرد که اجر روزش ضایع نشود. به برنامه‌های مبتذل، چه از تلویزیون، چه از موبایل، چه از سایت، چه از جاهای دیگه نمی نگرد، نگاه نمی کند. خب شما روزه باشید، از این طرف فیلم‌های مبتذل هم ببینید، ارزش روزه از بین رفت آقا. این قدسیت روزه در عدم گناه هست. گناه در رمضان یعنی این که شما برای این ماه ارجی قائل نشدید. این چشم بود و اون زبان بود. حالا گوش، ما اگر حق نداریم بد بگوییم و غیبت کنیم و تهمت بزنیم، همچنین حق نداریم در جلسه شرکت کنیم که در اون جلسه تهمت و غیبت و دشنام میدهند. کمترین کاری که انسان میکنه اون جلسه رو ترک میکنه. اگر نمیتونیم، ایها الناس، ای فلان، ای علان، شما مگر نمیدونید این ماه رمضانه، امر به معروف نهی از منکر کجا رفت؟ آقا رمضانه، ساکت لطفاً، غیبت فلان نکنید، بد نگویید. و شما روزه اید. اگر اینو نمیتونه یا کسی توجه به حرفش نمیکنه، بلند میشه و از جلسه میره بیرون. میره بیرون آقا، تمام شد. ما که نمیتونیم نهی از منکر کنیم، لااقل خودمون اون جلسه ای که درش منکر هست ترک میکنیم. و همین است روش منکر که در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اگر من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده فان لم یستطع فبلسانه و ان لم یستطع فبقلبه و ذلک اضعف الایمان. اگر با دست منکر را انسان تغییر بده فبیا، نشد با زبان، بنده که دارم میگم یا در جلسه تذکر داد، نشد دیگه ما جلسه رو ترک میکنیم، بلند شید برید، فایده ای نداره ما بشینیم. پس این هم مسئله شنفتن. پس دو سه عنصر مهم، یکی زبان، یکی دیدن و چشم، یکی شنیدن و گوش. حال بقیه جوارح چه؟ به سوی معصیت رفتن، دست به سوی معصیت دراز کردن، تمام اینها جزو کارهایی است که ما باید مواظب باشیم. قبل از رمضان شما به طرف معصیت می رفتید، الان نبایست بروید. قبل از رمضان دست به طرف معصیت و گناه دراز می کردید، الان نبایست دست به طرف معصیت و گناه دراز کنید. این گناه هر چی باشد، حتی ربا خوردن و ربا نوشتن و امضا کردن میشه معصیت و گناه. اگرچه گناه هست، چه در رمضان، چه قبل از رمضان، چه بعد از رمضان، اما گناه در رمضان ارزش روزه را از دست میدهد. صاحب گناه و صاحب معصیت ارزش روزه را در رمضان با ارتکاب گناهانی که بنده عرض کردم از دست میدهد. بنابراین اون چیزی که لازم هست بر ما نگهداری، خود را نگه داشتن از ارتکاب این معاصی که بنده عرض کردم. ممکنه شما بگویید که انسان که معصوم نیست، بالاخره بنده گناهی دارم عرض میکنم که تعمد درش باشه، عمدن باشه، نه گناهی که سر زد، اون معصیت نیست. اون زمانی که من چشمم به یک زن افتاد بدون قصد، این معصیت نیست. اما با قصد و با اراده اگر متابعت کنم یک زن نامحرم را، اعضای بدن را، اون معصیت است و اون گناه است. رمضان و گناه، نگذارید گناه ارزش روزه شما را از بین ببرد. و همین است. حالا چه رمضان در کشورهای اسلامی، چه رمضان در کشورهای غیر اسلامی. شما ممکنه بگید آقا شما که همیشه اهل مکه و مدینه نیستید، شما در اروپا می روید، شما در جاهای دیگه می روید، در آمریکا می روید، در اونجا که مردم پایبند به دین نیستن، در اونجا که مردم پایبند به حجاب نیستن، اونجا که خوردن و آشامیدن آزاده. شما مواظب خود باش، شمای مسلمان در اونجا مواظب خود باش. شما نگذار که معصیت دچار شما شود. قو انفسکم و اهلیکم نارا.
خدا میفرماد خود و خانواده را از آتش جهنم نجات بدهید. این چیزی که امروزا معمول هست، چه در رمضان چه در غیر رمضان، به خصوص در صف خانم ها، مسئله غیبت هست. غیبت ارزش عمل را از بین میبرد، به خصوص عبادتی مثل روزه. در سوره حجرات الله ذوالجلال میفرماید لا یغتب بعضکم بعضا، گروه دیگر را غیبت نکند. بعد مثال میزند، میفرماید ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیه میتا، آیا یکی از شما دوست دارد گوشت برادرش که در حالی که مرده است تیکی کند و بخورد؟ فکرهتموه، اینو ناپسند میدونید. آقا این کار خوبی نیست. حال که شما نام فلانی را در این مجلس میبرید و غیبتش میکنید جلوی همه، اون شخص مانند یک میتی است، مانند یک مرده است که احساسی ندارد. اگر خودش بود در این مجلس از خود دفاع میکرد. شما دروغ میگید، شما واقعیت نمیگید. شما حالا که نیست، شما مثل این که دارید گوشت اون مرده را میخورید. این مثال خیلی جالبه، تشبیه خیلی جالبی است. باید مواظب بود، نه زنان نه مردان. چرا عرض کردم زنان؟ برای اینکه معمولاً گناه غیبت بیشتر در جمع زنان هست. زنان که دور هم میشینن، حالا چه به وسیله تلفن چه به وسیله حضوری بر مجالس، شروع میکنن برای این دختر فلانی، زن فلانی، مرد فلانی. و چی کار دارید به مردم؟ مردم اسراری دارند کما این که شما اسرار دارید. اسرار مردم را حفظ کنید تا اسرار شما حفظ شود. شما دوست دارید که در غیاب شما، در رابطه با ناموس شما، در رابطه با خود شما، در رابطه با مال شما، درباره زندگی شما در مجالس بگویند؟ ممکن است کسی که غیبت می کند خود را قانع کند که آقا من گزاف نگفتم، من یک واقعیت را گفتم. این چنین هست دیگه. زمانی که رسول الله صلی الله علیه وسلم مسئله غیبت را گفتن اتدرون ما الغیبه، غیبت میدونی چیه؟ گفتن خدا و رسول بهتر میدونه. فرمود ذکرک اخاک بما یکره، اسم برادرت به بد ببر، یعنی خودش خوشش نمیاد که این چنین شما نامش ببرید. حالا شاهد چیه توی این وسط؟ عرض کردن یا رسول الله اگر این صفتی که ما داریم میگیم درش هست، بدون گزافه گویی، بدون دروغ، فرمود اگر چنین صفتی که شما دارید میگویید درش هست، فقط اغتبته، غیبتش کردید. اگر این صفت درش نیست و شما دارید دروغ میگید، فقط بهته، بهش بهتان زدید. خیلی مهمه ها. یعنی ما زمانی که غیبت میکنیم خود را قانع میکنیم، آقا ما که دروغ نمیگیم، این آقا بخیله، این آقا فلانه، این آقا فلانه، این آقا حرام میخوره، این آقا یا این زن فلانی یا دختر فلانی یا اینطوریه اونطوریه. واقعیت را گفتیم. واقعیت را بگید غیبته. آقا اگر واقعیت نداشته باشه که تهمت، بهتان، دروغ، معصیتش بیشتره. پس باید مواظب بود. وانگهی اگر هم در کسی عیبی باشد، ما مسلمانان موظفیم دیگران را ستر کنیم، بپوشانیم. یک نقطه ضعفی در فلان خانواده، در فلان شخص هست، فقط من میدونم، هیچ کس نمیدونه. در اینجا من باید کتمان کنم، بپوشانم. من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. کسی یک مسلمانی را ستر کند، خداوند روز قیامت سترش میکنه. آقا باید دیگران را ستر کرد. کما این که من دوست دارم ستر شوم، دیگران هم دوست دارن ستر شوند. من دوست ندارم عیوبم و معصیتم و اشکالاتم برملا بشه، دیگران هم دوست ندارن. پس به خاطر خدا که شده شما ستر کنید، اگرچه هم عیبی از دیگران دیدید، گناهی دیدید، معصیتی دیدید، نگهش دارید.
سنگ روش بگذارید، سترش کنید، زیرا که خداوند هم شما را در مقابل این عمل در روز قیامت ستر می کند. کدوم یک از ما گناه نکرده؟ کدوم یک از ما احتیاج به ستر ندارد؟ همه ای ما احتیاج به ستر الله داریم که خداوند ما را ستر کند. خیلی مهمه. پس رمضان و گناه، این وقت شیرین، این لحظات گوارا را با گناه و معصیت آلوده نکنید. مانند یک آب، یک لیوان آب گوارا که شما یک قطره آب آلوده، یک قطره آبی که قابل شرب نیست، یک قطره سم با این وارد این لیوان میکنید و این لیوان آلوده می شود. حال این ماه، این رمضان، این عبادت، این ساعات زیبا را با گناه کردن آلوده نکنید، زیرا که تکرار نمی شود، زیرا که رمضان بعدی است، زیرا که فردای بعدی است. جبران عمل مشکل است. این لحظه ای که از بین رفت دیگه جبران نمیشه، گذشته است، ما پشت سر میگذاریم. در اینجاست که نباید در ماه رمضان گناه انجام داد. در اینجاست که باید کل اعضای بدن ما روزه باشد، نه زبان ما، نه دهان ما، نه از خوراکی و آشامیدنی، بلکه از تمام معصیت‌ها و منهیاتی که قبل از رمضان هم گناه است، اما در رمضان گناهش مضاعف و گناهش بیشتر. کما این که ما در عمل داریم. مگر در عمل ما نداریم که آقا وقتی که شما عمل صالحی انجام میدهید، حسنه‌ای انجام میدهید، چند برابر است؟ الحسنة بعشر امثالها، من جاء بالحسنة فله عشر امثالها. در آیه داریم. کما این که اجر و ثواب چند برابر می شود، گناه هم چند برابر است. در این ماه لااقل به احترام این ماه نگه دارید. یعنی چی؟ خود را کنترل کنید، زبان را کنترل کنید، چشم را کنترل کنید، گوش را کنترل کنید و خانواده را به تقوا سفارش بدهید. خانواده را به استفاده بهینه از این ماه مبارک توصیه کنید. امید است که خداوند ما را از ارتکاب معصیت و گناه باز دارد و خداوند توفیق دهد که این ماه مبارک رمضان را با گناه آلوده نکنیم. از اینکه این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید کمال تشکر دارم. تا دیداری دیگر شما را به خدا می سپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.